به نام خالق هستی کیمیاگر فصل 10. در ابتدا از شما دوستان عزیزم میخواهم ما رو از طریق لایک کردن، حمایت در صورت خوانش کتاب مورد علاقه، کامنت و برای انرژی بیشتر من ما رو سابسکرایب کنید. به امید روزهای خوش آینده. و دست یافتن به این نوع زندگی از راه تصاویر و واژه ها دشوار است، چرا که مردم شیفته تصاویر و واژه ها هستند و سرانجام زبان جهانی را از یاد میبرند. تازه واردان را بیدرنگ به حضور رؤسای قبایل اریفیوم بردند. جوان نمیتوانست چیزی را که میدید باور کند. آن واحه به جای یک چاه در کنار چند درخت، آنطور که در یک کتاب تاریخی خوانده بود، بسیار بزرگتر از برخی از دهکده‌های اسپانیا بود. 300 چاه و 50,000 نخل داشت که چندین و چند خیمه رنگارنگ در میان آنها قرار گرفته بود. کیمیاگر گفت به داستان‌های 1001 شب می‌ماند. خیلی زود توسط کودکانی احاطه شدند که کنجکاوانه به جانوران، شترها و آدم‌هایی می‌نگریستند که تازه رسیده بودند. مردان می‌خواستند بدانند که آیا نشانی از جنگ دیده‌اند یا نه، و زنان در میان خود درباره پارچه‌ها و جواهراتی صحبت می‌کردند که بازرگان‌ها آورده بودند. سکوت صحرا به رویایی دوردست می‌مانست. همه بیوقفه حرف می‌زدند، می‌خندیدند و فریاد می‌کشیدند، گویی جهان ارواح را ترک گفته بود و دوباره به میان انسانها آمده بودند. شاد و راضی بودند. با وجود احتیاطهای روز پیش ساربان برای جوان توضیح داد. در صحرا واحه ها همواره مناطق بی‌طرف محسوب می شوند، چون بخش عظیمی از ساکنان آنها را زنان و کودکان تشکیل می دهند. هر حریفی برای خودش واحه‌ای دارد. بدین ترتیب جنگجویان برای مبارزه به میان شنهای صحرا می روند و واحه ها را همچون شهرهای پناهندگان وامی گذارند. کاروان سالار به سختی توانست همه را جمع کند و سپس دستورهای خود را اعلام کرد. قرار بود تا پایان جنگ بین قبایل همانجا بمانند. آنها را همچون میهمان میپذیرفتند و میبایست در خیمه‌های ساکنان واحه شریک میشدند و بهترین جاها به آنان داده میشد. این میهمان نوازی دستور شریعت بود. سپس از همه از جمله نگهبانان خود خواست سلاح‌هایشان را به مردانی تحویل بدهند که توسط رؤسای قبیله تعیین شدند. کاروان سالار توضیح داد این قاعده جنگ است. بدین صورت واحه ها دیگر نمی توانستند به سپاهیان و جنگجویان پناه دهند. در کمال شگفتی جوان انگلیسی یک تپانچه پرمی از جیب نیمتنه اش بیرون آورد و در اختیار مرد اسلحه جمع کن گذاشت. جوان پرسید این تپانچه برای چیست؟ انگلیسی پاسخ داد برای اینکه اعتماد کردن به آدمها را یاد بگیریم. از به پایان رسیدن جستجویش خوشحال بود، اما جوان به گنجش می‌اندیشید. هرچه به رویایش نزدیکتر بود کارها دشوارتر می‌شدند. آنچه پادشاه پیر بخت تازه کارها می‌خواند دیگر عمل نمی‌کرد. می‌دانست اکنون آنچه که رخ می‌دهد آزمون پایداری و شجاعت کسی است که در جستجوی
افسانه شخصیش است. به همین خاطر نمیتوانست عجله یا نابردباری کند. اگر چنان میکرد سرانجام دیگر نمیتوانست نشانه هایی را که خداوند در مسیرش گذاشته بود ببیند. جوانک شگفت زده از خود پرسید: خدا آنها را سر راه من گذاشته؟ تا آن لحظه نشانه ها را یک موضوع این جهانی انگاشته بود، چیزی همچون خوردن و خفتن، چیزی همچون جستجوی عشق و یا اشغال به یک شغل. هرگز فکر نکرده بود که این زبانی است که خداوند برای نشان دادن آنچه که باید انجام شود به کار میبرد. نزد خود تکرار کرد: نباید نابردبار باشم. به قول ساربان موقع خوردن بخور و موقع حرکت کن. روز اول همه از خستگی خوابیدند، حتی انگلیسی. جوان دور از او به همراه 5 جوان تقریباً همسن و سال خودش در یک خیمه جای گرفته بود. بومیان صحرا بودند و می‌خواستند درباره شهرهای بزرگ داستان‌هایی بشنوند. جوان از زندگی چوپانیش تعریف کرد و می‌خواست تجربه‌اش را در مغازه بلور فروشی تعریف کند که انگلیسی وارد چادر شد. همزمان که او را بیرون می برد گفت: تمام صبح دنبالت می گشتم. باید کمکم کنی. سکونتگاه کیمیاگر را پیدا کنم. اول سعی کرد خود به تنهایی او را بیابد. یک کیمیاگر باید رفتاری متفاوت با دیگر ساکنان واهمی داشت. کاملا محتمل بود که در چادرش کوره‌ای همیشه روشن داشته باشد. آنقدر راه رفتند که متقاعد شدند که آن واحه بزرگتر از آن است که تصورش را می کردند. صدها خیمه در آن بود. انگلیسی و جوان نزدیک یکی از چادرهای واحه نشستند. انگلیسی گفت: تقریباً یک روز تمام را از دست دادیم. جوان گفت: شاید بهتر باشد بپرسیم. انگلیسی نمیخواست در واحه حضورش در میان دیگران به چشم بخورد و مردد بود، اما سرانجام موافقت کرد و از جوان که زبان عربی را بهتر بلد بود خواهش کرد تا این کار را انجام دهد. جوان به یکی از زنان که برای پر کردن مشکش بر سر چاه آمده بود نزدیک شد و پرسید: عصر بخیر خانم، میخواهم بدانم کیمیاگری این واحه کجا زندگی میکند؟ زن پاسخ داد که هرگز درباره او چیزی نشنیده و بیدرنگ آنجا را ترک کرد. اما قبل از رفتن به جوان اشاره کرد که نباید با زنان سیاه پوش صحبت کنند، چون شوهردار هستند. میبایست به سنت احترام میگذاشت. انگلیسی ناامید شد. این همه راه را به خاطر هیچ پیموده بود. جوان نیز اندوهگین شد. همسفرش نیز در جستجوی افسانه شخصیش بود و هنگامی که کسی چنین می کند سراسر کیهان می کوشد او را به آنچه می خواهد برساند. این گفته پادشاه پیر بود. نمی توانست اشتباه کرده باشد. جوان گفت: هرگز درباره کیمیاگرها چیزی نشنیدم، وگرنه سعی می کردم کمکت کنم. چیزی در چشمهای انگلیسی درخشید. همین است. شاید کسی در اینجا نمی داند که کیمیاگر چیست. درباره یک درمانگر دردهای اهالی جستجو کن. چند زن سیاه پوش برای کشیدن آب از چاه آمدند و هرچند که انگلیسی اصرار کرد جوان چیزی از آنها نپرسید. سرانجام مردی نزدیک شد. جوان پرسید: کسی را می شناسید که درمانگر دردهای اهالی باشد؟ مرد که به وضوح از این بیگانگان ترسیده بود پاسخ داد: الله همه دردها را شفا می بخشد. شما در جستجوی جادوگرها هستید؟ و پس از خواندن چند آیه از قرآن
به راه خود رفت، مرد دیگری نزدیک شد. بسیار پیر بود و تنها یک سطل کوچک حمل می کرد. جوان پرسش را تکرار کرد. عرب پرسش او را با سؤال دیگری پاسخ داد. چرا دنبال چنین آدمی می گردید؟ جوان گفت چون دوستم ماها برای ملاقات با او سفر کرد. مرد عرب لختی اندیشید و گفت اگر مردی در این واحه وجود داشته باشد باید بسیار قدرتمند باشد. هیچ یک از رؤسای قبایل هم نمیتوانند هر وقت خواستند به دیدارش بروند. تنها خودش میتواند درباره زمان ملاقات تصمیم بگیرد و نتیجه گرفت تا پایان جنگ منتظر بماند. بعد با کاروان به راه بیفتید. سعی نکنید وارد زندگی مردم واحه شوید و آنجا را ترک گفت. اما انگلیسی خوشحال شده بود در مسیر صحیحی بودند. سرانجام دخترکی آمد که لباس سیاه نپوشیده بود و کوزه‌ای بر دوش داشت و روسری سرش را پوشانده بود، اما چهرهش پیدا بود. جوان نزدیک شد تا درباره کیمیاگر بپرسد. سپس گویی زمان باز ایستاد و روح جهان با تمام قدرتش پیش رویش پدیدار شد. هنگامی که چشمان سیاه و لبان مردد بین لبخند و سکوت او را دید، مهمترین و خردمندانه ترین زبانی که جهان در آن سخن می گفت درک کرد. زبانی که تمامی مردم زمین می توانستند آن را در قلب خود بفهمند. این زبان عشق بود. چیزی کهن‌تر از انسانها و خود صحرا که با این وجود هر جا دو نگاه با هم برخورد می کردند با تمام قدرتش سر بر می افراشت. همان گونه که آن دو نگاه کنار چاهی با هم تلاقی کردند، سرانجام لبها به لبخندی گشوده شدند و این یک نشانه بود. نشانه‌ای که جوان نادانسته سراسر عمرش در انتظارش بود. نشانه‌ای که در گوسفندها و در کتابها، در بلورها و در سکوت صحرا جستجو کرده بود. این زبان ناب جهان بود، بی هیچ توضیحی. چون کیهان برای ادامه راهش در فضای بیکران نیازی به توضیح ندارد. تنها چیزی که جوان در آن لحظه می‌فهمید این بود که در برابر زن زندگیش است و بدون نیاز واژه‌ها آن زن نیز این را می‌دانست. بیش از هر چیزی در جهان به این عقیده داشت. پدرانش و پدران پدرانش گفته بودند برای ازدواج باید به خواستگاری رفت. نامزد شد، طرف را شناخت و پول داشت. شاید کسی که چنین می گفت هرگز زبان کیهانی را نشناخته بود، چون هنگامی که کسی در این زبان غرق شود آسان است فهمیدن این که همواره کسی در جهان وجود دارد که انتظار دیگری را می کشد، چه در وسط صحرا چه در شهری بزرگ. و هنگامی که اینان با یکدیگر برخورد می کنند و نگاهشان با هم تلاقی می کند، سراسر گذشته و سراسر آینده اهمیت خود را از دست می دهند. و تنها همان لحظه وجود دارد و این ایمان باور نکردنی به این که در زیر خورشید همه چیز توسط یک دست نگاشته شده است، همان دستی است که عشق را برمی‌انگیزد، همان دستی که برای هر کس که کار می‌کند، استراحت می‌کند یا در زیر خورشید به جستجوی گنج می‌رود، روح همزادی قرار داده، چون بدون آن رویاهایش دیگر هیچ معنایی ندارد. اندیشید. مکتوب. انگلیسی از جایی که نشسته بود برخاست و جوان را تکان داد. بجم، ازش بپرس. جوان به دختر نزدیک شد. دختر باز لبخند زد. جوان نیز لبخند زد. پرسید نامش چیست؟
دختر چشمهایش را پایین انداخت و گفت نامم فاطمه است. در سرزمین که از آن میآیم برخی از زنان همین نام را داشتند. فاطمه گفت این نام دختر پیامبر است. جنگجویان ما این نام را به آنجا آوردند. دختر زیبا مغرورانه از جنگجویان سخن می گفت. انگلیسی در کنارش اصرار می کرد و جوان درباره مردی پرسید که درمانگر همه دردها بود. دختر گفت مردی است که اسرار جهان را می داند. با جنهای صحرا سخن می گوید. جنها از شیاطین بودند و دخترک به جنوب اشاره کرد تا اقامتگاه این مرد عجیب را نشان بدهد. سپس کوزه‌اش را پر کرد و رفت. انگلیسی نیز به جستجوی کیمیاگر رفت و جوان زمان درازی لب چاه نشست. اکنون می‌فهمید که روزی باد شرق بوی این زن را به سویش آورده بود و او شگفت زده شده بود بی آنکه حتی از وجودش آگاه باشد و عشقش به او وادارش می‌کرد سراغ تمامی گنج‌های عالم برود. روز بعد جوان بر سر چاه بازگشت تا منتظر دختر بماند. با کمال شگفتی در آنجا با انگلیسی ملاقات کرد که برای نخستین بار به صحرا می‌نگریست. انگلیسی گفت تمام عصر و شب را منتظر ماندم. با طلوع نخستین ستارگان آمد. برایش گفتم که در جستجوی چه هستم. از من پرسید که آیا تا کنون سرب را به طلا تبدیل کردم؟ گفتم آمدم همین را بیاموزم. به من دستور داد تلاشم را بکنم. فقط همین را گفت. برو امتحان کن و جوان خاموش ماند. انگلیسی این همه سفر کرده بود تا چیزی را که میدانست بشنود. نیز به یاد آورد که خودش هم به همین دلیل 6 گوسفند به پادشاه پیر داده بود. به انگلیسی گفت پس تلاشتان را بکنید. همین کار را میکنم. همین حالا شروع میکنم. کمی پس از رفتن انگلیسی فاطمه آمد تا کوزه‌اش را پر کند. جوان گفت آمدم چیز ساده ای را بگویم. میخواهم همسر من بشوی. دوستت دارم. دستهای دختر شل شد و آب کوزه سرازیر شد. هر روز همینجا منتظرت هستم. در جستجوی گنجی نزدیک اهرام سفر می کنم. صحرا را پیمودم. جنگ برای من نفرینی بود. اکنون یک برکت است چون مرا نزدیک تو نگه می دارد. دخترک گفت جنگ روزی تمام می شود. جوان به نخل‌های واهمی نگریست. در گذشته چوپان بود و آنجا گوسفندهای زیادی بود. فاطمه مهمتر از گنج بود. دخترک گویی اندیشه پسر را خوانده بود. گفت جنگجویان گنجهای خود را می جویند و زنان صحرا را به جنگجویان خود افتخار می کنند. سپس دوباره کوزه‌اش را پر کرد و رفت. جوان هر روز کنار چاه می رفت و منتظر فاطمه می ماند. از زندگی چوپانیش برایش گفت. از پادشاه، از مغازه بلور فروشی. دوست شدند و به جز آن 15 دقیقه کنار او می گذشت. طی شدن بقیه روز برایش ابدیتی می نمود. پس از گذشتن نزدیک 1 ماه از اقامتشان در واحه، کاروانسالار همه را به گرد هم دعوت کرد. گفت نمیدانیم این جنگ چقدر طول می کشد و نمی توانیم سفر خود را ادامه دهیم. ممکن است این درگیری ها زمان درازی طول بکشد، شاید چند سال. در هر دو سو جنگجویان نیرومند و شجاعی وجود دارد و هر دو لشکر به افتخار جنگیدن اعتقاد دارند.
این جنگی میان نیک و بد نیست، جنگی میان نیروهاست که برای یک قدرت واحد می جنگد و هنگامی که چنین نبردی آغاز شد بیشتر از سایر نبردها به درازا می کشد، چون الله با هر دو طرف است. مردم پراکنده شدند. جوان آن روز اسب به دیدار فاطمه رفت و ماجرای آن مجمع را برای او گفت. فاطمه گفت روز دوم که با هم ملاقات کردیم درباره عشقت با من سخن گفتی، سپس چیزهای زیبایی به من آموختی، چیزهایی همچون زبان و روح جهان. تمامی اینها اندک اندک مرا به بخشی از وجود او تبدیل کردند. جوان صدایش را میشنید و آن را زیباتر از صدای وزش باد در درون برگ‌های نخل می‌یافت. زمان درازی است که اینجا کنار این چاه منتظرت بودم. نمیتوانم گذشتم و سنتم را به یاد بیاورم و نیز این را که مردها انتظار دارند زنان صحرا چطور رفتار کنند. از کودکی رویاهایم میگفتم که صحرا بزرگترین هدیه زندگیم را برایم می آورد. این هدیه سرانجام آمد و آن تویی. دلش می‌خواست دختر را بگیرد، اما فاطمه دسته های کوزه را گرفت. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.